In 2010, MESFA piloted the Targeting the Ultra-Poor TUP project with funding from the International Fund for Agriculture Development and in partnership with Afghanistan's Ministry of Agriculture, Irrigation and Livestock. Initially, TUP covered 400 ultra-poor households in 3 districts of Bamiyan province. The project was replicated in Badakhshan province in 2012, with double the number of participants. TUP beneficiaries receive a comprehensive package of assistance, including livestock, a monthly stipend for household consumption, basic financial literacy trainings, orientations in the values of health, hygiene, education, and current affairs. TUP graduates are also linked with financial institutions and other community organizations to ensure that they are fully integrated in civil society. هدف کلی برنامه‌ای بود که ما چطور بتونیم که فقر در افغانستان در بخش زدایش فقر و یا کاهش فقر جامعه افغانستان و بلند بردن سطح رفاهیت مردم و بالاخره ایجاد شرایط مرفه و برای زیستشان، برای زندگیشان، چه در مراکز شهرها چه در دیات و روستای افغانستان او را چیز کنیم بر مردم برسانیم به اساس خدمات و او شرایط بهتر شود و تا اینکه مردم بعد از این سالها و سالها جنگ و دربدری و مهاجرت و بالاخره بدبختی‌هایی که مردم و رنجای را کشیدن، مردم برن آهسته آهسته به طرف یک رفاهیت نسبی. یک برنامه جدیدی را در چوکات اداره مصفا ایجاد شد که به نام مساعدت به فقیرترین افراد جامعه می باشه که این برنامه را ما در چندین ولایت به شکل امتحانی تطبیق کردیم. زمونږ تقریبا د 80% نه زیات مستفیدین د فقر د حالت ته تقریبا راوتلي دي. د حیواناتو تعداد چې موږ تقریبا دوی ته 1400 نه کم حیوانات دوی ته ورکړي وو، هغه 2 چنده 3 چنده زیات شوي. په همدې ډول دوی د 4 میلیونه افغانیو په اندازه باندې پیسې سیف کړي، محفوظه کړي دي چې اوس موږ دوی سره کار کوو چې څنګه وکولی شي دغه 4 میلیونه افغانۍ دوی په جریان په دوران راوړي تر څو وکولی شي د دغه 4 میلیونه افغانیو نه دوی نور عاید هم لاسته راوړي. The individual Afghan, as I said, has the capacity they need to sustain themselves if they have the proper systems to support them. So I'm very hopeful that that will happen. Badakhshan is a remote province of Afghanistan located in the northeast of the country. Majority of the population of this province are engaged in farming, livestock rearing and other agricultural activities. MESFA has identified 800 ultra-poor Afghan women heads of households, who are the poorest of the poor in Faizabad city, the center of Badakhshan and Kosh district. The support and assistance to the beneficiaries have enabled them to escape poverty, boost their self-confidence, and become active members of society, a stark contrast from their previous standing, when they were totally isolated. These beneficiaries have sources of income now, are self-sufficient, and much happier. کالای نمو را میشتم. حالی نمی گو نداده حال زندگیم خوب است. ماش سودا میکنم، چه قیمق سودا میکنم، شیر سودا میکنم. این امروز این نمی قبل پیسه ورنیم. دال دباس کم نمودم که بخدا که بونده باش مینی. اینی. کلش از برکت میاد. مگه برکت خواهی. امو نباش ما اکشو میکنی. حساب هم نکن اینی. اینش گفتم موتر در پشه دادم به موتر این در پشه ایستاده اینی دیگه پوگه اینش هم میتونی ببین دکتر سید در خانه بیه؟ نه در خانه باز دارم خانه غریبی را بیه خانه غریبی خانه غریبی کجا چی هستی یا؟ اینجا خانه تنور خانه تا؟ همینجا دیگه کاسه چیزه
This is reflected in the confidence and smile on the face of Arefa, a Chut beneficiary. امینو آمدن امی مسلمان امی که استاد از مجموعشون آمدن سروی کردن که ایلا بی سرک مرا خطا کردن گرفتن های افتوا گرفتن کولی بچه من مریض شوه کولی استفراغ شوه کوی سال شوه این امی آبی که دیدین امی آب بود فکرتون است این امی آب بود دیگه آب نبود این امی آبی دریا دیگه چی نبود در 3 وقت من امی آب میخوردم دل جگر هموشتکای مرا آب گرفتن از اونی که امی دفتر آمدم خدا نظر با شکر که امی گاو هسته دمی در خانه من شیر مم است ماست مم است قیماق مم است نه در کسی احتیاجی دارم نه در خانه یک تا میرم فعلا گدایی رم بس کردم ولی رابطه میکنم در همون شهر میرم از همون شهر کلاشویی میکنم در همونجا شهر سرم پیدا میکنم 3 سرم پیدا میکنم میام پس اندازم میشه ام با حساب خرج خانم میشه ام با حساب شوهرم میشه با حساب اولادم میشه خب مثلا نو پیسه بانک اکی اینا 1000 روپیه میتم مابین 18 ماه شد نه 1.5 سال شد ما اینا 1000 روپیه میتم نصفی از اینا با می اشتکامون کتابچه و قلم و مای چک گرفتیم نصفش در بانک میبریم تحویل میکنیم نصفش یک گاوم خریدم از همی دفتر ولی ما شکر 2 گاو دارم 2 گاو دارم 2 ساله دارم 2 گاو دارم 4 تا ولی ما هم کمی کنم که میگم بیا امروزی ما پیش برو با توسط همین مسلمانان شما همکارا شما برادرها شما پدرها که با ما این قدر شما بالا بدین همین مظلوم بودم هیچی نداشتم که شما مرا این قدر چیز کردید ما شما بسیار تشکر میکنم اگر دم جمره است اگر این نزدیک است این نزدیک است یا جرا کوتاه است نباشه هیچی پروا ندارم ما نشان میتم نه اگر کاری کام برا با مون نه این طرف اگر بالا نمیشه ما نه من خیلی جور را دیدم من میگم خانه خط است کدام ممانعت نکنی که اینا تیز نه خودم دیدم من میشه زندگی مالی پیشرفت رفته سنالی دیگه پس نشه بلند رفته دیگه شکر عالی شکر اینی پیش نداشتم حالی شکر اینی خانه زندگی ما بهتر پیشتر حالی مال ما پیشتر نداشتم پیش حالی شکر 2 تا گاو دارم 2 تا ساله دارم این شکر حالی شکر روزگارم حالی خوب است من حالی هر روز روزگارم خوش هستم حالی کوشش میکنم هی زیادتر میام کار کنم هی زیادتر پیدا کردم میگیرم در خانه‌ام در روزگارم زیادتر پیدا کردم زیادتر جور کنم خانه بله همین دفتر اگر دفتر یاد نمیداد ما اکشن یاد نداشتیم هیچ وقت یاد نداشتیم MESFA's support has enabled Nasima to sell different types of dairy products to support her children and disabled husband since becoming a TUP participant. Nasima has realized how wide her mental and physical potentials are, engaging in farming and other agricultural activities. From having nothing, she now has the capacity to lease a piece of land for crop farming. Another source of income for her household. امی حال خانم نسیمه علاوه بر از اینکه از محصولات هم یک زیر زمین خود که هنوزم پیشش از کار میکنه از محصولات حیوانی خود ای از قریه شیر جمع میکنه مازجور میکنه میفروشه و تخم میخره از قریجات همجوار خود از خود قریه خود پس میاد بازار یعنی بازاریابی رو پیدا کرده یعنی حال فهمیده که چطور میتونه ما زندگی خود به شکل نرمالی پیش ببره. Bamiyan. This province is rich in history, but is also home to the poorest Afghans in the country.
droughts and other natural and man-made disasters have kept Bamiyan's poverty rates high. Majority of its residents rely on subsistence farming. SFOG piloted TUP in Bamiyan by targeting 400 women in abject poverty in Bamiyan City, Yakaling, and Punjab districts in 2010. The pilot was well received, leading to its replication and further expansion to other poor areas in Afghanistan. We interviewed few of the first 400 beneficiaries. Kala Mazari, once living in a cave, now has her own house. اینجا خانه کرده مرغ ذرا ما میگیم دیگه داخل اینجا حال دیگه کس میشه حال خدا رو شکر دیگه ما صاحب دیوال شدیم امروز صاحب مال شدیم صاحب پیسه شدیم امروز شکر خوب هستیم خیلی دارم که مثلا بریم از چوب پلاستیک بگیریم میگه کنم خانه بفرمایید این بخیر بدوای از خاطر شما خدا شما رو توفیق عنایت بده اقبالش رو بلند کنه 24 ساعت دعا میکنم. Many of the families we met in Bamiyan City are migrants from neighboring, or even far-flung provinces and districts. Kala Susan is one of them. The wrinkles on her are reminders to her of the hardships she had endured in her life. Today, thanks to the TUP intervention, she is the richest woman in her village. یعنی می گوسفند بود که من اینجا معلوم دیگه با زندگی من مهربانی خدا خوب شد اگه نه خدا نمو فرار کشم پارسال رفتم در یوسف با چه بیرار من عروسی کرد اگه نمی تر باره زنده در نترش کشته بردم خب او چقدر سربلندی ده من چقدر ده قوما سربلندی شد خود جایی که دوست بود دوستا بسته خوش خرسند شد اون جایی فهمیده میشه که جایی که کسی مخالف ترک بود اونا زیاد تنگ آمد یعنی می تغییر خوب یعنی می دیگه از یک ده بهتر دیگه موقع چیز ده خود داشتی روی ده والم داری این چیز ده خود که نداشتی کنه از اون پیش که بود به خدا مردم ها رو کس سلام و علیک نم کس شناسایی قدمو نمیداد از اون که نمی گوسفندان صاحب گوسفندان شدی یه نمالی هم که یعنی به هر جایی که آدم بره دنی بسته دنی با میان آدم روی بره. Lajaward and her children were once also living in makeshift dwellings on the hill, isolated from the rest of society. She and her family were saved by TUP from a life of begging and living on other people's leftover food. Today, Lajaward and her family live in a brick house, outfitted with the television, colorful carpets and a solar power system. Her family also shares the use of a mobile phone. Afghanistan has been serviced by microfinance organizations which aren't able to reach the very, very poorest people. And so this program was designed to be able to reach that group of people. And in my view, it's been very, very successful. We as board members are excited with the results that we've seen, and we hope to be able to expand it in the future. The successful pilot of TUP in Bamiyan and Badakhshan provinces has drawn attention from the government and international community, who have pledged to support the project's scale-up to continue alleviating poverty in the rural areas of the country. In 2014, the World Bank, Afghanistan's Ministry of Finance, and MESFA signed an agreement to support an additional 7,500 poor households in the scale-up of TUP to 6 more provinces.
In September 2014, in response to the demands from local authorities and communities in Badakhshan province, MESFA, in partnership with mail-in funding from IFAD, began implementation of its top expansion to 560 new households.